سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای تحلیل غزل 38م از دیوان حافظ. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به غزل 38م از دیوان حافظ. بنابراین اگر 37 غزل ابتدایی از دیوان رو هم تحلیلش رو تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم. حتما تماشا بفرمایید، بسیار مهمه، چون تماشای تحلیل هایی که تا الان از غزلیات دیوان حافظ تقدیمتون کردم شما رو بهتر متوجه میکنه که حافظ در چه حال و احوالات این غزل رو سروده. چون این حال و احوالی که در غزل 38 میبینید رو در 37 غزل ابتدایی از دیوان تا امروز که تحلیل کردم ندیدید. معمولا حافظ رو تا به اینجا در غزلیاتش، چه عاشقانه بوده باشه، چه سیاسی بوده باشه، چه معدود غزلیات عارفانش، سرکش دیدید. حافظ رو تا الان شاعری دیدیم که وقتی حرفی میخواد بزنه میزنه، به روش خودش میزنه. اگر چیزی رو میخواد طلب بکنه با رندی خاص خودش و یا حتی گهگداری با شیطنت پنهان در کلامش طلب میکنه و معمولاً اساساً حافظ رو با ایهام ساختاری ما به یاد میاریم. غزلی میگه که بشه چند وجهی ازش برداشت کرد، اما این غزل به هیچ عنوان این گونه نیست. حافظ از دوری یک معشوق زمینی چنان در تب و تابه و غمگینه که خودش رو به مرگ نزدیک میبینه و انقدر گریسته که شاعرانه میگه دیگه نور توی چشم من نمونده. عرض کردم، تأکید کردم که یک معشوق زمینی است که حافظ ازش دور افتاده و خب به نحوه دیگری واقعا نمیشه این غزل رو تحلیل کرد، چون خود حافظ هم از ایهام ساختاری، ایهام میبینید در کلمات اما ایهام در مفهوم کلی شما در این غزل نمیبینید. صرفا حال و احوالات درونیش رو بروز داده. غزل خیلی خالصانه است و از اون احوالاتی است که فقط زمانی میتونید حال حافظ رو درک بکنید که این حال رو تجربه کرده باشید. از اون احوالاتی که احساس میکنید بغض گلوی شما رو چنان دچار خفقان کرده که دیگه تردد تنفس دشواره و احساس میکنید که از تحمل شما دیگه این شرایط خارجه و دوام نخواهید آورد. بریم سراغ غزل. حافظ در غزل 38م از دیوان میگه بی مهر رخت روز مرا نور نمانده است. بی مهر رخت روز مرا نور نمانده است و از عمر مرا جز شب دیجور نمانده است. هنگام وداع تو ز بس گریه که کردم دور از رخ تو چشم مرا نور نمانده است. میرفت خیال تو ز چشم من و میگفت هیهات از این گوشه که مأمور نمانده است. وصل تو اجل را ز سرم دور همی داشت. وصل تو اجل را ز سرم دور همی داشت. از دولت هجر تو کنون دور نمانده است. نزدیک شد آن دم که رقیب تو بگوید دور از رخت این خسته رنجور نمانده است. صبر است مرا چاره هجران تو لیکن چون صبر توان کرد که مقدور نمانده است. در هجر تو گر چشم مرا آب روان است گو خون جگر ریز که معذور نمانده است. حافظ ز غم از گریه نپرداخت به خنده. حافظ ز غم از گریه نپرداخت به خنده. ماتم زده را داعیه سور نمانده است. بریم برگردیم تحلیلش میکنیم. اسپانسر این پست شرکت فیوتکه. این شرکت در سال 1988 توسط آقای جواد مخبری در کالیفرنیای جنوبی تأسیس شد که عرصه فعالیت گسترده‌ای داره. از تولید سنسور، لود سل، ابزارهای اندازه‌گیری دقیق، مکانیزم‌های رباتیک گرفته تا مشارکت در پروژه‌های پرپیچ و خم مهندسی پزشکی. از مهمترین پروژه های ناسا که فیوتک در اون نقش تعیین کننده ای داشته میتونم مریخ نورد کیوریوسیتی و یا حتی شاتل فضایی دیسکاوری رو بهتون معرفی کنم که این فعالیت ها به ما نوید درک بهتر از جهان هستی رو میده. برای آشنایی بیشتر با فیوتک میتونید به وبسایت یا لینکدین فیوتک که لینکش رو در دسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید. خب همونطور که عرض کردم غزل خیلی غزل پیچیده‌ای نیست و برای تحلیلش خیلی نیاز به تکاپو نداریم. بیشتر داره حال و احوالات درونی حافظ رو به شما نمایش میده و
تحلیل که بکنیم غزل رو بهتر متوجه میشید که حافظ خودش رو در چه غم مهلک و عمیقی میبینه. در بیت اول میگه بی مهر رخت روز مرا نور نمانده است و از عمر مرا جز شب دیجور نمانده است. دیجور به معنای خیلی تاریک هست، عملاً ظلمات. مهر هم ایهام داره در این بیت. ببینید صنعت ایهام وقتی استفاده میشه، اونم توسط شاعر چیره دستی مثل حافظ، خب همیشه داره دو معنا رو به ذهن شما متبادر میکنه. معنای اول و معنای نزدیک رو در نظر نداره شاعر. خب اگه بخواد معنای اول رو در نظر بگیره نیازی نیست که اصلا از ایهام استفاده بکنه. معمولا از کلام و از عبارتی استفاده میکنه که به شما دو معنی میده و منظور حافظ، منظور شاعر معنی نزدیک نیست، به معنای دور اشاره میکنه. مهر رو شما اینجا میتونید به سادگی لطف و محبت معنی بکنید که خب این معنا رو هم میده، اما معنای دورش آفتاب هست که وقتی شما بیت رو خوب وارسی میکنید میبینید که منظور نظر همین معنا هم هست. داره میگه روزهای من با عملا آفتاب رخسار تو روشن بود، بی مهر رخت روز مرا نور نمانده است. بنابراین مهر رخ و آفتاب رخسار معشوق بوده که روز منو نورانی میکرده. پس الان که معشوق نیست قاعدتا هیچ روشنایی هم در روزگار من نیست، چون آفتاب روی و رخ زیبای معشوق رو از دست دادم و از عمر من به جز ظلمت و تاریکی چیزی باقی نمونده و از عمر مرا جز شب دیجور نمانده است. عملا داره میگه از فراق تو در تاریکی مطلق فرو رفتم. فکر میکنم این حال و احوال رو حداقل یک بار تجربه کرده باشید در زندگی، زمانی که احساس شما غلبه پیدا میکنه بر قوای منطق و عقلانیت شما. به هر حال عقل و عشق دو پادشاهی هستند که در یک اقلیم تن نمی گنجند. معمولا هم زور عشق میچربه به زور عقل و زمینگیرش میکنه. بنابراین وقتی که شما به این موقعیت میرسید و از معشوق دور میافتید، شما تمام معنی رو در او جستجو میکنید، یعنی هر جایی رو که مینگرید او رو میبینید. به همین دلیل مثل آفتابی عمل میکنه که زندگی رو روشن میکنه برای شما، به چشم شما نور میده و زمانی که از این آفتاب دور میشید در ظلمات غرق میشید. حقیقتا چیزی رو دیگه نمیتونید ببینید الا همین فقدان رو. جای دیگری هم در غزل دیگه حافظ این فقدان رو به تصویر کشیده، این غم هجر رو خیلی جذاب به تصویر کشیده. میگه زبان خامه ندارد سر بیان فراق، وگرنه شرح دهم با تو داستان فراق. اصلا نمیتونم بگم، اگه گفتنی بود که چی داره بر سر من میگذره حتما برات میگفتم. دریغ مدت عمرم که بر امید وصال به سر رسید و نیامد به سر زمان فراق. اگر به دست من افتد فراق را بکشم، که روز هجر سیه باد و خان و مان فراق. در بیت دوم در ادامه به زیبایی برای شما به تصویر میکشه این سیلاب اشکی که از چشمش روانه به واسطه غمی که در دل داره. میگه هنگام وداع تو ز بس گریه که کردم، دور از رخ تو چشم مرا نور نمانده است. دور از رخ تو هم ایهام داره، با حال بد هم هنرمندی کرده حافظ. دور از رخ تو ایهام داره از چه جهت؟ از این جهت که باز شما دو معنا میتونید ازش برداشت بکنید. معنای اولش که معنای نزدیک هم هست، همون چیزی است که ما امروز هم استفاده میکنیم. میخوایم چیزی رو از کسی دفع بکنیم میگیم دور از جونت، دور از رخ تو باد. همینه، دور از رخ تو یعنی از تو دور باشه، چشم بد اصلا ازت دور. معنای دوم که معنای دورترش هست یعنی در نبود روی تو. این روی معشوق، این رخ معشوق که مثل آفتاب در زندگی حافظ داشت اثر میذاشت، میگه در نبود این صورت تو، دور از رخ تو، وقتی که صورت تو رو نمیبینم چشم مرا نور نمانده است. که این بی نور شدن چشم کنایه از کور شدن چشمم هست. میگه هنگام رفتن تو من انقدر گریه کردم که چشمان من هم نورش رو از دست داد و کور شدم. همون طوری که از دور از رخ تو دو معنی گرفته، از چشم مرا نور نمانده هم داره دو معنی میگیره و خب به این ترتیب معنای بیت رو یه مقداری غنی‌تر میکنه و این نکته رو میرسونه که در حقیقت تو نور چشمای من بودی و به واسطه این که
رخسار تو زندگی من رو مثل آفتاب روشن میکرد، من همه جا رو میدیدم و دور از رخ تو، زمانی که دیگه صورت تو رو ندارم و نمیبینم، در چشم من هم نوری باقی نمونده که چیزی رو ببینم. و در معنای دیگری دور از رخ تو چشم مرا نور نمانده است، یعنی از رخ تو دور با دور از جون تو، ولی من انقدر در فراق تو اشک ریختم که نور چشمانم رو از دست دادم و کور شدم. کنایه‌ای هم اینجا میتونه بزنه به معشوق که خب اگه منو تو این حال داری میبینی، عشق با من چنان کرده و دوری تو از من منو به این روز انداخته و شاید گلایه مندانه داره نشون میده که اگر عاشق بودی تو هم به روز من الان افتاده بودی، یا اساسا اگر عشق رو در دلت لمس کرده بودی اصلا نمیذاشتی کار به این نقطه برسه که من انقدر اشک بریزم که کور بشم. جای دیگری هم در غزل دیگری از این مفهوم به زیبایی استفاده کرده. میگه از من جدا مشو که تو هم نور دیده ای، از من جدا مشو که تو هم نور دیده ای، آرام جان و مونس قلب رمیده ای. من مکن ز عشق وی مفتی زمان، معذور دارمت که تو او را ندیده ای. این مفتی زمان حاکم شرع هست، همون خلخالی دوره حافظ اینا احتمالاً به حساب می اومده. داره بهش میگه که تو هی من رو منع نکن، انقدر که من رو شماتت میکنی از این که به او عشق بورزم. کسی که اگر از من جدا بشه نور دیدم رو از دست میدم. منعم میکنی، من بهت میگم منعم مکنه ای مفتی زمان، ولی خب درکتم میکنم، معذور میدارمت، با دیده اغماض به این حالت نگاه میکنم، سعی میکنم درکت بکنم چون تالا ندیدیش. معذور دارمت که تو او را ندیده ای، اگر دیده بودیش حالت از من الان خرابتر بود. در بیت سوم حافظ ادامه میده، میگه میرفت خیال تو ز چشم من و میگفت، هیهات از این گوشه که معمور نمانده است. معمور یعنی رونق، یعنی آبادانی. هیهات هم که ندا و نوای دریغ و افسوس هست. از این گوشه هم مجدداً کنایه داره از این چشم. داشتیم راجع به چی صحبت میکردیم؟ در بیت قبلی میگفت هنگام وداع تو ز بس گریه که کردم، دور از رخ تو چشم مرا نور نمانده است. داشت راجع به چشمش صحبت میکرد که دیگه این چشم من نور نداره و کور شده، و اینجا داره میگه میرفت خیال تو ز چشم منو میگفت، هیهات از این گوشه که معمور نمانده است. بنابراین از این گوشه اشاره به چشم عاشق یعنی چشم حافظ میکنه. در این بیت حافظ باز هم هنرمندانه به خیال معشوق هم یک شخصیت انسانی میده و داره با خیال معشوق هم خیال پردازی میکنه و حرف میزنه. داره میگه خیال تو هم حاضر نبود در گوشه چشم من بمونه. خیال تو هم از چشم من داشت عبور میکرد، از این گوشه چشم من میرفت بیرون و با خودش میگفت دریغا که این گوشه، این چشم توی عاشق اونقدر گریه کردی که زیر و زبر شده و ویرانه شده، تخریب شده و از نور و رونق افتاده و تبدیل به یک ظلمت خانه و ویرانه شده. یعنی خودت که رفتی هیچی، خیالت هم حاضر نیست گوشه چشم من بمونه. میرفت خیال تو ز چشم منو میگفت، هیهات از این گوشه که معمور نمانده است. جای دیگری هم با همین مفاهیم غزلی رو گفته حافظ. میگه سحر سرشک روانم سر خرابی داشت، گرم نخونه جگر میگرفت دامن چشم. سحر انقدر این اشک من روان بود که سر این داشت که وجود من رو ویران بکنه. سحر سرشک روانم سر خرابی داشت، گرم نخونه جگر میگرفت دامن چشم. ولی خونه جگر اومد بالا، از چشمم خون میریخت و این لخته های خون جلوی اشک من رو میگرفت، ولی تو الان ویران شده بودم. نخست روز که دیدم رخ تو دل میگفت، اگر رسد خللی خون من به گردن چشم. به بوی مژده وصل تو تا سحر شب دوش، به راه باد نهادم چراغ روشن چشم. در بیت چهارم حافظ ادامه میده و معنای زندگی و زنده بودنش رو اصلا در حضور معشوق میدونه. وصل تو اجل راز سرم دور همی داشت، از دولت هجر تو کنون دور نمانده است. خیلی زیباست. اجل اینجا به معنای مرگ هست. دور همی داشت هم یعنی دور نگه می داشت. از دولت هجر تو هم یک طنز و طنازی عجیبی درش داره. یعنی میگه به لطف دوری تو، نمیدونم دقت کردید یا نه،
برخی اوقات وقتی شما انتظار یک حرفی یا رفتاری رو از کسی ندارید و یهو جا میخورید از دیدنش، یه لبخند تلخ زهرماری روی صورتتون نقش میبنده که حقیقتا غم انگیزه و یک کنایه طنزآمیزی در این لبخند هست. این از دولت هجر تو با یک نیشخند دقیقا همین طنز و طنازی درش نهفته است که به لطف دوری تو. معنی بیت هم همین رو میگه اون موهبتی که مرگ رو از من دور نگه میداشت وصال تو بود. وصل تو اجل راز سرم دور همی داشت، ولی من کاری نداشتم، مثلا دلیلی برای زندگی کردن نداشتم، نور زندگی من از رخسار تو میتابید، بنابراین مرگ به سمت من و تاریکی به سمت من نمی اومد. اما از دولت هجر تو کنون دور نمانده است. دیگه به لطف دوری از تو، حالا که در فراق تو به سر میبرم، دیگه اون موهبتی که امید به وصلش مرگ رو از من دور نگه میداشت حالا خودش رفته و مرگ دلیلی نمیبینه که به من نزدیک نشه و دیگه دارم مرگ رو در وجود خودم حس میکنم. در غزل دیگری هم با این مفهوم به تصویر کشیده حال و احوالش رو حافظ. بسی نمان که کشتی عمر غرقه شود، ز موج شوق تو در بحر بیکران فراق. بسی نمان که کشتی عمر غرقه شود، ز موج شوق تو در بحر بیکران فراق. ز سوز شوق دلم شد کباب دور از یار، مدام خون جگر میخورم ز خوان فراق. در بیت 5 حافظ ادامه میده نزدیک شد آن دم که رقیب تو بگوید، دور از رخت این خسته رنجور نمانده است. من راجع به رقیب بارها و بارها قبلا در غزلیات حافظ صحبت کردم، براتون دیگه بهش نمیپردازم، خیلی کوتاه عرض میکنم. رقیب به معنی رقیب عشقی نیست، کسی که باش رقابت میکنید. رقیب در ابتدا به معنای مراقب و نگهبان بوده. خب معشوق زیباروی بود، برای اینکه ازش محافظت بشه وقتی در کوی و بازار میرفت همیشه رقیب یعنی مراقبش هم همراهش بود که تعرضی بهش نشه. به هر حال زیبا بود و همه چشم بهش داشتن. اما یک تعبیر عاشقانه ای هست که پس از مدتی این رقیب هم چشم به خود معشوق میدوخت و عاشقش میشد و تبدیل به رقیبی میشد که حالا باید باش رقابت کرد. اما معنای رقیب خودش به معنای نگهبان و مراقب هست. دور از رخت باز هم همون ایهام آشنا رو داره که یعنی چشم بد ازت دور و یک معناشه و دور از رخت معنای دومش اینه که در فراق تو. معنی بیت اینه، میگه داره با معشوقش صحبت میکنه و میگه چیزی نمونده برسه اون لحظه‌ای که مراقب تو هم دلش برای من بسوزه. نزدیک شد آن دم که رقیب تو بگوید، دور از رخت این خسته رنجور نمانده است. دیگه کار داره به جایی میرسه که ممکنه مراقب تو به تو بگه این عاشق دلخسته ناتوانت از دوری تو از بین رفت و دیگه اصلا وجود نداره، وجود خارجی نداره، داره از بین میره. یا چشم بد از تو دور باشه که این عاشق رنجورت داره میمیره و از دنیا میره. امیدوارم که تو سلامت باشی. رقیبت بهت این رو میگه. نقطه مقابل یکی از غزلهای جذاب حافظ هست. جای دیگری که حافظ سرحالتر بود، غزلی داره در حال شیطنت این رو میگه، میخواد رقیب رو، این مراقب معشوق رو از سرش باز بکنه. میگه داده ام باز نظر را به تذروی پرواز، باز خواند مگرش نقش و شکاری بکند. یا وفا یا خبر وصل تو یا مرگ رقیب، بود آیا که فلک زین 2-3 کاری بکند. و از دست رقیب خسته است و میگه امیدوارم که این چرخ فلک یه کاری بکنه، یا وفای تو رو حاصل بکنه یا خبر وصل تو رو به من برسونه، یا این رقیب، این نگهبان وامونده از بین ببره، مرگ رقیب، خبر مرگ رقیب رو به من بده. آیا میشه فلک این کار رو بکنه؟ یکی از این 3 رو انجام بده. که خب طنز تلخش در اینجاست که خود او داره از بین میره و نزدیک شدان دم که رقیب تو بگوید، دور از رخت این خسته رنجور نمانده است. بیت 6 شاید یکی از زیباترین ابیات این غزل باشه، از این جهت که این حال عاشق منفعل غرق در غم رو به زیبایی برای شما نشون میده. از این جهت که چاره حال بد و نامساعد خودش رو هم داره که بهبود پیدا بکنه، اما نمیتونه بهش عمل کنه. صبر است مرا چاره هجران تو، لیکن چون صبر توان کرد که مقدور نمانده است.
دقیقاً مثل این میمونه که قفلی روبروی شما باشه و کلید باز کردن این قفل هم جلوی روی شما رو میز باشه، اما دست شما توان بلند کردن این کلید و چرخوندنش داخل قفل رو نداشته باشه. مقدور نمانده است، یعنی اصلا میسر نیست، امکان پذیر نیست. میگم به خودم میدونم که صبر و شکیبایی چاره حل این مشکل منه، تنها راهکاریه که من پیش رو دارم، باید صبر پیشه بکنم تا حال و احوالم بهتر بشه. چی جوری صبر کنم؟ اصلا امکان پذیر نیست. درد فراق تو بیش از تاب و تحمل منه که من رو به اون مقطعی برسونه که اصلا بپذیرمش که بخوام به خاطرش صبر بکنم. سعدی غزلیات بسیار زیبایی در باب این مفهوم عدم صبر و ناشکیبی عاشق داره. میگه هرچه در روی تو گویند به زیبایی هست، هرچه در روی تو گویند به زیبایی هست، وانچه در چشم تو از شوخی و رعنایی هست. سروها دیدم در باغ و تأمل کردم، قامتی نیست که چون تو به دلارایی هست. راست گفتی که فرج یابی اگر صبر کنی، صبر نیک است کسی را که توانایی هست. بله، صبر قشنگه، درست میگی. اگه من صبر بکنم رها میشم، فرجی حاصل میشه، صبر کار نیکیه. ولی از کسی بخوا که بتونه آخه. و در بیت بعدی میره جلوتر، یه قدم پاش رو میذاره جلوتر و میگه اصلا اساسا اگر عاشقی بتونه صبر کنه عشق در دل نداره، لاف عشق داره میزنه. هرگز از دوست شنیدی که کسی بشکیبد، دوستی نیست در آن دل که شکیبایی هست. این چه عشقیه که درش شکیبایی و صبر هم هست. خبر از عشق نبود است و نباشد همه عمر، هر که او را خبر از شنعت و رسوایی هست. و طبق معمول در غزلیات سعدی که همیشه رأی انتهایی رأی معشوقه و خودش رو هیچ میبینه در مقابل معشوقش، میگه گفته بودی همه زرقند و فریبند و فسوس، سعدی آن نیست ولیکن چو تو فرمایی هست. هرچی که تو میگی. یا در غزل معروف دیگری که اتفاقا همایون شجریان هم به زیبایی خونددش، شما این عدم شکیبایی عاشق رو به خوبی میبینید. این که اصلا دست او نیست که بخواد صبر کنه. میگه زندازه بیرون تشنه‌ام، ساقی بیاران آب را، اول مرا سیراب کن وانگه بده اصحاب را. من نیز چشم از خواب خوش بر می نکردم پیش از این، روز فراق دوستان شب خوش بگفتم خواب را. این روزی که من از معشوقم دور شدم به خواب گفتم شبت بخیر، منو ول کن، من خواب به چشمم نمیاد. هر پارسا را کان صنم در پیش مسجد بگذرد، چشمش بر ابرو افکند باطل کند محراب را. مقدار یار هم نفس چون من نداند هیچ کس، ماهی که بر خشک افتد قیمت بداند آب را. وقتی در آبی تا میان دستی و پایی می زدم، اون موقعی که هنوز کنترل داشتم بر احساسم، تا کمر در آب بودم. وقتی در آبی تا میان دستی و پایی می زدم، اکنون همان پنداشتم دریای بی پایاب را. الان از سر من هم آب گذشته، دیگه نفس برای من نمونده. امروز حالا غرقه ام تا با کناری اوفتم، آنگه حکایت گویمد درد دل غرقاب را. و در انتها به کسانی که شماتتش میکنن از این که خب چرا وقتی یه نفر با تو این کار رو میکنه صبوری پیشه نمی کنی و هی به سمتش کشیده میشی و میری، سعدی چو جورش میبری نزدیک او دیگر مرو. شماتتش میکنن و این رو بهش میگن و سعدی پرخش میگه ای بی بصر کورید مگه، ای بی بصر من میروم او میکشد قلاب را، اصلا دست من نیست. در بیت هفتم حافظ به شما نشون میده که از غم عشق به خاک و خون کشیده شده. میگه در هجر تو گر چشم مرا آب روان است، گو خون جگر ریز که معذور نمانده است. آب روان چی از چشم من بیاد؟ باید خون بریزه از چشم من. شرایط باید چی بشه که من
خون جگر بریزم. دیگه فاجعه بارتر از دوری تو مگه حادثه ای هست که من خون جگر ریختن و موکول کنم به اون حادثه؟ الان وقتشه. در نبود تو اگر از چشم من آب روان و جاری شده، بگو درد فراقت فشار رو به من بیشتر بکنه که خون جگرم رو از روزن چشمم بیرون بکشه که معذور نمانده است. دیگه عذر و بهونه‌ای باقی نمونده. از این فاجعه بارتر اتفاقی برای من نمیتونه بیفته. درد فراقت به حدی رسیده که حق داره هر چی میخواد انجام بده و من اصلا آمادگیش رو دارم. جای دیگه‌ای هم در غزل دیگری هم با این مفهوم ابیاتی رو سروده. روی بنمای و وجود خودم از یاد ببر. روی بنمای و وجود خودم از یاد ببر. خرمن سوختگان را همه گو باد ببر. ما چو دادیم دل و دیده به طوفان بلا، گو بیا سیل غم و خانه ز بنیاد ببر. من آمادگیشو دارم دیگه، دل رو دیگه دادم به طوفان بلا، بگو این سیل بیاد و خان و مان من رو از بنیاد بکنه و ببره. زلف چون عنبر خامش که ببوید هیهات. دم دست کیه؟ کی زلف او رو بو میکشه؟ زلف چون عنبر خامش که ببوید هیهات. ای دل خام طمع این سخن از یاد ببر. دیگر دست رفته. سینه گو شعله آتشکده فارس بکش. دیده گو آب رخ دجله بغداد ببر. و در بیت 8 حافظ کلام رو خاتمه میده. میگه حافظ ز غم از گریه نپرداخت به خنده. ماتم زده را داعیه سور نمانده است. ماتم زده که خب به معنای سوگوار هست، کنایه از خود شاعر حافظی که الان داغ دیده است، داغ هجران دیده، به همین دلیل ماتم زده و سوگواره. داعیه هم در معنای انگیزه و سبب و اراده استفاده شده. سور هم که به معنای جشن و میهمانی و بزمه که شما این کلمات رو زیاد، این کلمات بزم و سور رو زیاد در غزلیات حافظ میبینید، مخصوصا وقتی که دوران شاه شجاع بود و در بزمهای شاه شجاع شرکت میکرد. شاعر میگسار و شاد دلی هم بود حقیقتا. ولی اینجا داره میگه نه دیگه، این قضیه، این حال و احوال من با باقی غزلیات هم فرق میکنه. حافظ اونقدر غم و غصه و اندوه خورده و گریه میکنه که اصلا مجال و فرصتی برای شادمانی نداره. حافظ ز غم از گریه نپرداخت به خنده. از رفتن تو و از فراق تو، از داغ هجران تو، حافظ داغدار و سوگواره. و خب کسی که این چنین در غم فرو رفته و سوگواره داعیه بزم و سور نداره، اصلا انگیزه‌ای برای شرکت در جشن و سرور و شادمانی و خندیدن حتی نداره. در غزل دیگری هم به این مفاهیم اشاره کرده حافظ. میگه تو را صبا و مرا آب دیده شد غماز. تو را صبا و مرا آب دیده شد غماز، وگرنه عاشق و معشوق رازدارانند. غزل معروفی. تو را صبا و مرا آب دیده شد غماز، وگرنه عاشق و معشوق رازدارانند. ز زیر زلف دوتا چون گذر کنی بنگر، که از یمین و یسارت چه سوگوارانند. در انتها دلم میخواد که این پست رو با غزلی از قیصر امینپور عزیز که خیلی زود هم از دستش دادیم، فکر کنم سال 86 بود که از دستش دادیم، تموم بکنم. چون نمیدونم ناخودآگاه هر بار این غزل 38 از دیوان حافظ رو میخونم، یاد این غزلی که الان براتون از قیصر امینپور عزیز میخونم میافتم که خیلی بیانه، خیلی قشنگ به شما نشون میده حال یک زار نزار پژمرده شده رو، که دلیل این زرد و پژمرده شدنش رو میدونه ولی حاضر نیست دل به دل اون دلیل بده و بپذیردش. تلاش خودش رو میکنه که بقبولونه به خودش که هنوز هم میتونه ادامه بده، در حالی که میدونه نمیتونه. میگه سراپا اگر زرد و پژمرده ایم، ولی دل به پاییز نسپرده ایم. چو گلدان خالی لب پنجره، پر از خاطرات ترک خورده ایم. اگر داغ دل بود ما دیده ایم، اگر خون دل بود ما خورده ایم. اگر دل دلیل است آورده ایم، اگر داغ شرط است ما برده ایم. اگر دشنه دشمنان گردنیم، اگر خنجر دوستان گرده ایم. گواهی بخواهید اینک گواه، همین زخم هایی که نشمرده ایم.
بسیار غزل جذابی است. امیدوارم از این پست هم لذت برده باشید. حال احوالتون البته غمگین نشه. پست بعدی که از حافظ تقدیمتون میکنم دوباره حافظ برمیگرده تو همون شرایط همیشگیش و پرشیطنت غزل میگه. اتفاقا غزل عمیقی هم هست، غزل 39 که به زودی بهش خواهم پرداخت. اگر لذت بردید از محتوا لطفاً حتما کانال رو سابسکرایب بکنید، شبکه‌های اجتماعیمون رو فراموش نکنید و اگر قصد همکاری با مجموعه پرژن پوئتری رو هم دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل استفاده بکنید. همیاریتون رو به دست ما برسونید. در پست بعدی هم میبینمتون. به سلامت.